اثرهای تخیلی هیچگاه شما را از واقعیت دور نمی کنند. برعکس، با شما واقعیت را با شکلی جالبتر نشان می دهند. درود بینندگان عزیز، بخش نوبتی اثرهای خواندنی است با جالبترین اثرهای جهانی ادبیات منظور شما. یکی از این گونه اثرهای مشهور و تمثیلی کلیلا و دیمنا می باشد. باید گفت که کلیلا و دیمنا مجموع نقل و روایت های خلق هندوستان است و هرچند نمونه های آن از طرف ادیبان زیاد تهیه گردیده باشد، هم همه آنها پیوند منطقی سوژه داشته، مضمون یگانه دارند. بنابراین ما تصمیم گرفتیم که این لحظه درباره یکی از این نمونه های اثر در تهیه متفکری ورزیده حسین وایزی کاشفی برایتان معلومات دهیم. حسین وایزی کاشفی که تحریرگر و مؤلف سانی زبان فارسی کلیلا و دیمنا می باشد، دو بابی اولی بزرگ مهر را پرتافته جای آنها حکایت رای دابشلیم و برهمن بیتپای را همراه کرده است. اصول تحریر و تازه‌نویشت کاشفی از دیگر اثرهای همنام با آن فرق میکند که از ابتدا تا به انتها بابهای اثر را با مضمون عمومی به هم پیوست نموده است. حکمتهای جداگانه اثر در روند حکایت سرگذشت قهرمانان با هم پیوست شده، یک شکل مکمل اثر ادبی، اجتماعی و قهرمانی را در بر گرفته است. خواننده در وقت مطالعه از اول تا به آخر دنبال قهرمانان اساسی اثر، از همایون فال و خوجسترای و رای دابشلیم و حاکم دانشمند برهمن بیتپای هندی، پند و اندرز و حکمت ها را در همبستگی مورد آموزش قرار می دهد. در این زمینه یکی از داوطلبان آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانای کتاب است اندیشه و خلاصه برداشتش را از اثر مذکور چنین بیان داشت. کتابی کلیلا و دیمنا حسین وایزی کاشفی یکی از کتابهای بهترین به حساب می رود که تقریبا 5 عصر پیشتر حسین وایزی کاشفی این اثر را جمع آوری می کند. وی را اثر تحلیل می نماید که در آنجا وی درباره اخلاق حمیده معلومات می دهد. قهرمان های اساسی این اثر فقط حیوان ها به حساب می روند که آنها در شکل حیوان آورده شده اند. خلاصه من باید تمام شخصان به آموختن علم های گوناگون مشغول شوند. کتاب این بهترین گنج و بهترین خزینه است که شخص را به داخل یک گنج ورین می سازد که از آن مدام اثری مذکور رو اینچنین اثری سیاسی و حقوقی نیز می نامند، اما کاشفی آن را تا یک درجه تابش اخلاقی و ادبی داده است که مطالعهش را باز هم برای خواننده جالب‌تر گردانیده است. همین طور کلیلا و دیمنا حسین وایزی کاشفی یکی از شاه اثرهای بی‌زوال سیاسی، حقوقی و ادبی است که مسئله های روزمره نظام دولتداری و اخلاق حمیده انسانی را با اصول تمثیل تصویر نموده، خواننده را برای درست زندگی و خوش اخلاق بودن و کامیاب شدن هدایت می نماید. بنابر این آداب و اخلاق، خصلت های نیک و پسندیده انسانی که در تمثیل و حکایه های گوناگون این اثر ترغیب می شوند، برای خوانندگان سن و سال گوناگون مخصوصا برای جوانان خیلی ضرورند. بینندگان عزیز، شما می توانید اثر مذکور را از دلخواه کتابخانه های جمهوری دسترس نمایید.